درود دوستان، شب و روزتون خوش. امیدوارم حال دلتون خوش باشه. من یه کلیپ گذاشته بودم تو پیجم، گفتم چجور موتور انژکتور یه سره کنید. خیلی ها بهشون برخورد، گفت آقا شما راه دزدی رو یاد ما دادید. من اومدم راه حلش رو بهتون آموزش بدم. تا آخر ویدیو همراه باشید. به محضی که میخوان این موتور رو بدزدن، هر جای موتورسیکلت این دوتا به هم بخوره، مشکی و قرمز، موتور یه سره میشه. دوستان گلم، داخل موتورهای CG و CDI سویچ اینجوری هست که خود تولید کنند یا شرکتاشون دو تا سیمشون رو به حال خودشون راه کردن. یعنی استفاده میکنن از سیم قرمز و سیاه، یعنی سیم سبز و سیاه خط سفید رو راه کردن. واسه کی؟ واسه من و شما، که به شما آموزش بدم چینجور اینو نصبش کنید که موتور ضد سرقت بشه. اگه ما بخوایم اینو ضد سرقتش کنیم، فقط واسه موتورهای سیمکشی انژکتور. بعضی از دوستان اومدن موتوراشون رو نیمه انژکتور کردن. یعنی چطور؟ یعنی فقط کاربرات تعویض کردن. داخل سیمکشی انژکتور که داخل صفحه میبینید، ما چند نمونه IC یا دیود داریم داخل خود سیمکشی. ما یه نمونه سیمکشی به ICU یا کامپیوتر داریم که معمولا بالای گلگیر عقب میخوره و زیر صندلی. اومدیم مرور کنیم واسه سویچ CG و CDI. دوستای گلم، داخل سیمکشی انژکتور، ته سیمکشی یعنی نزدیک گلگیر عقب، یک جای کامپیوتر یا ICU داره. اگر گفتم موتورتون کاربرات، یعنی فقط کاربرات تعویض کردید، دست به سیمکشی نزدید. دوستان، من سیمکشی موتور انژکتور رو پوستی یا پلاستیک یا چسبش رو کلا برداشتم. میخوام به شما بگم چجور بتونید این دو تا سیمی که نصب نکردن رو شما وصل کنید، یا مثلا یه دونه سویچ مخفی وصل کنید که بتونید راحت موتورتون رو جایی بذاری کسی نیاد اون کاری که من تو این کلیپ گفتم انجام بدن، ناراحت نشید موتورتون رو ببرن یا هر اشکالی داشت انجام بدن. میریم سراغ سیمکشی. دوستان، من سیمکشی رو کلا پوستش کندم و میارم رو صفحه که شما قشنگ ببینید. تو پیجم کلی آموزش گذاشتم، ببینید، لایک ببینید، منتظر کامنت های قشنگتون هستم. بریم سراغ سیمکشی موتور انژکتور و سویچی که رها کردن به حال خودش. دوستان، داخل سیمکشی که همونطور که بهتون گفتم، اگه فقط کاربراتش کردن، بقیه سیمکشی انژکتوره، ما دیگه نیازی به انژکتور یا سنسور دما و هوا اینا نداریم. فقط میایم سراغ سیم قرمزی که گفتم با سیم مشکی که گفتم هر جا که به هم وصل کنید این یه سره میشه، موتور روشن میشه، راحت میتونید ببریدش، یا سویچ گم شده این کار کنید که اعتراض کردید. دوستان، الان ما میریم سراغ سویچ. یه دونه سیم ما داریم به کوئل وصله که مشکی رنگش، که یعنی بخوای تو سیم کشی هم بگردی برمیگرده به سیم سویچ، یعنی اینجا، یعنی مستقیم میاد به اینجا، یعنی از باتری میخوره، این میارش رو کوئل موتور انژکتور. ما چه کار میکنیم؟ ما اگر موتورمون گفتن کاربرات باشه، سیم مشکی که اینجا هست میبریمش، جداش میکنیم. هر سیمی که دلت تو خواست، دو تا، یعنی رفت و برگشت، یه دونه از این، یه دونه موقعی که بریدیش، دو تا سیم اینجوری یا روکش رو پاره میکنید یا هر سیمی که دلت تو خواست میارید تو کاسه چراغ، یکیشو وصل میکنید به سیم سیاه خط سفید، یکیش هم وصل میکنید به سیم سبز. یعنی وقتی تو سویچ تو باز کردی این برق میرسونه، وقتی بستیش این برق نمیرسونه. یا میتونی یه سویچ مخفی زیر باک جفت دری بغل بذاری، اینو قطع وصل کنی که کسی نتونه ببره. حالا یه چیز دیگه، طرف میگه آقا من موتورم دزدگیر داره. موتوری که دزدگیر داره، مثلا فابریک خود موتوری که دزدگیر نصب روش سیمایی که مخصوص موتورم، مثلا طرف میگه آقا من میخوام با استارت موتورم روشن کنم. اولا دوستان، موتور انژکتور مثل خودرو میمونه. وقتی استارت میخوای بزنی باید چند ثانیه سویچ وایسه تا آمپرا بیاد بالا، پمپا کار کنه، بعد استارت بزنی. یعنی موتور استارتی رو نمیتونی با دکمه استارت روشن کنی، مشکل میشه بیاد بعدا. و اگر خواستی وصل کنی، حالا ما کاربرات دیگه نیازی به
پمپ و اینا نداره. داخل خود موتور انژکتور یا موتورهای فابریک سیماشون معلومه، 2 تا سیم سیاه خط سفید داره. همینجور که گفتم رنگاشون مشخصه، سیاه یه خط سفید یا سفید یه خط سیاه داره. داخل موتور فابریک خود سیستم که میاد بیرون، اینا رو میتونی قطع کنی، رفت و برگشت به همین سیمی که گفتم وصل کنی. سیم سیاه وصل کردی رو میتونی به سیم اتصالش هم که از خود آی سی یو میاد وصل کنی. ولی اگه نشد، مثلا داخل موتورهایی که دزگیرشون فرق میکنه، صورتیه و یه دونه خاکستری، اینا واسه سویچ، اینا رو هم میتونی وصل کنی. دوستان اگه استارت زدی روشن نشد، اینا رو برعکس کنی. یعنی مثلا اگر این سرشو وصل کردی به خروجی، برعکسش کن، اینو وصل کن به ورودی، اینو وصل کن به خروجی. همینجور که گفتم. حالا میایم سراغ موتور که واقعا انژکتریه، یعنی دست نبردن داخلش. داخل سیم کشی، یعنی که اون جایی که به آی سی مربوطه، ما 2 تا سیم داریم، یعنی مثلا رنگاشون متفاوته. داخل این سیم کشی فایل یه دونه سیم سیاه و خط زرد نازک داره که این به کجا میاد؟ کار ما با سیم کشی و بقیه سیم کشی ها نداریم، یعنی به سوخت آرام و دما و اینجا نداریم، ما فقط میریم رو کویل. یه دونه سیم اینجا هست که رنگش چیه؟ رنگش همون سیاه هست با یه خط زرد که به کویل میخوره، یعنی اینجای کویل. ما کاری به سیم سیاهش نداریم، به اینجای کویل میخوره و مستقیم میاد وارد آی سی یو یا کامپیوتر موتورسیکلت میشه. شما میتونید همین کارو، همین سیمی که خواستید به سویچ وصل کنید، یعنی همین راه ما این 2 تا سیمو داشتیم، یکیشو وصل میکنید، اینو یکم پاره میکنید، جداش میکنید، یه سرشو به این وصل میکنید و سر خروجیشو بگید. سعی کنید 2 تا سیم بلند جنس خوب هر رنگی میخوای که خودت بدونی داخل سیم کشی یا داخل لعابش بکشی، بیاری داخل کاسه چراغ، یا همینجور بکشی ولی پیدا نباشه. چطور این کار میکنی؟ وقتی یه نفر خواست سیم مشکی، ببین اینجا این قرمز و مشکی بدن رو به هم وصل کنه، یعنی بیشه. ما 2 تا جا داریم واسه یه سری کردن، یکی اتوماتیک راهنما میشه، یه دونه هم استوپ ترمز عقب که رنگ قرمز دارن یا رنگ مشکی دارن. اینجای موتور، هر جای موتور اینا رو وصل کنی الان، یعنی لخ کنی وصل کنی، موتور روشن میشه. ولی این کاری که انجام بدین، موتور هیچ وقت تا سویچ رو نکنی داخلش یا ریموتش زده نباشه یا اون سویچ مخفی که تو وصل کردی نزنی، این موتور روشن نمیشه. دوستای گلم، داخل پیجم آموزش گذاشتم، حتما ببینید. آموزش دزدگیر موتورسیکلت رو گذاشتم، میتونی حتما ببینید. لایک و کامنت یادتون نره. مرسی دوستان.